ملی هم اضافه شد. یه توضیح بدم به دوست عزیزمون آقا مهدی شود که اون فعالیتی که شما ازش نام بردید یه تاریخچه داره در کشورهای غربی، همواره کمک رسانی به یا جریانات سیاسی یا جنبش‌های سیاسی اجتماعی و یا نیازمندی‌های جوامع فقیر یا جهان سوم و غیره مد نظر بوده. همیشه یک سری گروه‌های خیرخواه، حالا چه از موضع دینی و اعتقادات مذهبی چه از نقطه نظر اعتقادات سیاسی اجتماعیشون اکتیو بودن و فعالیت میکردن و کمک میکردن به اینجور مسائل. اینکه جامعه ایرانی کمتر اکتیو هست، یه بخش خب مشخصا نگاه فرهنگی هستش، چون ما همچین تجربه‌ای توی این شکل نداریم. گویی که اگر که جریانی را بیفته و تبلیغ بکنه در جامعه ایرانی، چون ما به زمینش رو داریم، مثلا ما میگیم شعر و ادبیات اون از فرهنگ اون است که بنی آدم اعضای یک دیگرن که در آخر جزوی دلند آره و روزگار و غیر و غیره. در نتیجه اگر این اتفاق بیفته من شک ندارم که جامعه ایرانی کمک خواهد کرد به صورت وسیع. اما یک چیز رو ما باید در نظر بگیریم که جامعه ایرانی در کلیت خودش در یک حالت برزخ هست. هویت فکریش کماکان دستخوش و کشاکش‌های انقلاب و پیامدهای انقلاب ایران هستش. هنوز ما با خودمون یک چالش داریم در مورد چیستی خودمون و این چرایی ها. این هستش که من زیاد نگران این نیستم. این زمان میبره که تو این جامعه جا بیفته و با این اهداف نیک و مثبت آشنا بشه و بتونه خوش تطبیق بده با اینا. اما چه خوب بود که ما این موانع وحدت رو و نقش کنگره رو به جاش میگفتیم که نقش نهادهای اجتماعی در رفع این موانع، چون زیاد تأکید کردن به کنگره میتونه این سوء برداشت و این سوء تفاهم رو به وجود بیاره که گویا بحث این جلسه ما در حقیقت کنگره ایرانیان و ضدیت با اون هستش، در صورتی که چنین چیزی نیست و بحث اصلی در حقیقت این هستش که آیا نهادهای اجتماعی در جامعه ایرانی میتونن اون چیزی که موانع ما ازش نام میبریم در رفعش کمک بکنن و یاری رسان باشن یا خیر. وقتی که ما صحبت از ساختار، شما از ساختار آقای مهدی صحبت کردید که سخن بسیار به جایی هستش. یه سری ساختارها تو جوامع غربی از جمله همین یاری رساندن‌ها به رغم هر تفاوتی وجود داره، چه کنسرواتیو باشه، چه لیبرال باشه، چه نیکی باشه، خودش رو موظف میدونه که این کمک‌ها را بکنه و مشارکت داشته باشه. این ذهنیت متاسفانه تو جامعه ما وجود نداره، جای خالیش به شدت احساس میشه. به این دلیل ساده که هر ساختاری در هر جامعه‌ای بیشک بنمایه فرهنگی داره. اگر اون بنمایه فرهنگی وجود نداشته باشه، اون ساختار نمیتونه منسجم عمل بکنه و اساساً نطفه‌ها شکل بگیره در اون جامعه. دقیقاً مثل اون کوه یخی هستش که ساختار اون نوکش بیرون زده و اون زیر هیکل و اون جسم عظیمش اون زیر پنهان هستش و ما نمی‌بینیم که اون در حقیقت بنمایه فرهنگی هستش و تلاش‌های فرهنگی که حاصل یک پروسه کار اجتماعی بوده در جامعه ما. خب اینو ما نداریم. چون ما این رو نداریم، اون نهادهای اجتماعی که ما درباره‌اش صحبت کردیم نمیتونه موفق عمل کنه، چون سوراخ‌ده‌ها رو گم میکنه و وارد یه سری حوزه‌ها میشه که نباید بشه. انگیزه اصلی
و اجندای کار رو فراموش میکنه. اجندا میشه ضرورت‌های شخصی و نیازهای شخصی خودش به جای اینکه اون ساختار رو مورد توجه خودش قرار بده. آقای مهدی، ما نمیتونیم دوره اول و دوم رو مد نظر قرار ندیم و بگیم به تاریخ پیوست. به چه دلیل؟ به این دلیل که اگر ما یه ارزیابی از یک معضل داریم، شناساییش کردیم، میشناسیمش، هر پدیده، هر معضل از یه نقطه شروع شده به یه نقطه میره ختم میشه یا ما در اون پروسه استمرارش بهش برخورد میکنیم. شما اگر گذشته اون معضل رو نشناسید، ندونید که هستش چه هستش، نمیتونید شناساییش کنید، نمیتونید بفهمید از کجا آمده. در نتیجه برای ما مهم هستش که نه تنها در مورد کنگره، من خودم رو محدود به کنگره ایرانیان نمی کنم، من به انجمن ایرانیان میرم. من یادم هستش که سال 2012 که این لشکرکشی ها صورت گرفت و یه مرتبه افرادی که پاسیو بودن اساسا نمیدیدیشون دیگه توی کار اجتماعی، من دیدم همه اینا فعال شدن. دوران یک نیروی اومد اینا رو همه جمع کرد. به دوستی روزنامه‌نگار که از اون دوران انجمن ایرانیان با ما همکاری میکرد گفتم این رفتار در حقیقت تداعیگر رفتاری است که ما در انجمن ایرانیان داشتیم. اون دوران آقایان شفاعی و میثاقی بودن در رأس قدرت و خب کار به صورت ساختاری جلو نمیرفت، کار اجتماعی نبود، کار سلیقه‌ای بود بر مبنای سیاست و در خاطر همین ما به مخالفت نشستیم و در حقیقت فکر کردیم با برداشتن این افراد میتونیم در همین ذهنیت در حقیقت میتوانیم این انجمن را تبدیل بکنیم به یک گلستان و جامعه ما چنین شود و چنان شود. و خب اون دوران ما جوانتر بود جوان بود و واقعا نمیفهمیدیم، واقعا نمیدونستیم، خیلی ساده انگار. این آقایون رو برداشتیم، درست اون آقایون دچار اشکال بودن ولی راه این نبود، مسیر این نبود و به دوستم این تذکر رو دادم که این رفتار هم دقیقا اون هست و ایشون به این نکته من توجه نکرد. چرا؟ چون ایشون هم وارد یه سری دسته‌بندی ها شده بود. وقتی آدم ها وارد دسته‌بندی ها بشن، شما با هر صداقت و هر تلاشی نمیتونید ذهنیت اونها رو عوض کنید، مخصوصا وقتی که وارد حوزه سنی ماها بشن، نه جوان میتونه تحت تاثیر قرار بگیره و فکر کنه. تو سن سال ما دیگه فکر نمیشه، فکر نمیکنه، تصمیم ها گرفته شده. خیلی سخت هستش تغییر، خیلی سخت هستش که خودش رو آدم نقد کنه، خودش رو نفی بکنه، چون این کوالیتی و نکته مثبت که در هر انسان، شخصیتی در انسان میتونه باشه، تو سیستم فرهنگی ما متاسفانه ضعیف بوده و نشانه ضعف قلمداد میشه. در اینجا افراد میچسبن به اون چیزی که وجود داره و با هم میرن جلو، چون ایزوله خواهند شد و ایزوله شدن تو این جامعه خیلی سخته. کسی که میخواد در کار اجتماعی فعال باشه یا باید از یک شخصیت توانمند و قوی برخوردار باشه، بدون دنبال چی هستش، ترس نداشته باشه از ایزوله شدن، یا اینکه اگر ضعیف هستش باید به گروه و اون گتو و اون نهادهای متفاوت بچسبه که یه ساپورتر و مدافع داشته باشه. این که کار با این مشخصات مشکل میشه و در نتیجه شما نمیتونید بگید که ما از وسط قضیه بچسبیم به قضیه، به موضوع اختلاف از وسط ببینیم چه پیش آمده و با این و از این طریق ما میتونیم موضوعمون رو حل کنیم. ممنونم. فقط اگر میخواید این نکته جواب بدین و یا نه فقط همین دو نکته ایشونه خیلی سریع هم هستش. اینی که میگیم به تاریخ بسپرید، من به این یعنی فکر میکنم که یه نهادی مثل کنگره آینه جامعه است. یعنی تا سال 2011
این آینه رو لازم داشت و اینطوری هم شکل گرفت. از سال 2012 این نهاد کنگره به این شکل میگیره، فقط به خود کنگره معلوم نبود. در کل دنیا جنگ به ایران، تحریم ها، بسته شدن سفارت، مجاهدین از لیست بیرون اومدن، در نتیجه تصویرش انعکاس پیدا میکنه توی کنگره و میبینیم الان اگر تحویلاتی به وجود اومد فقط به خواسته ما نبوده، الان دیگه تمام اون عوامل مثل تحریم و جنگ و اینها به کنار رفتن که اینطوری میشه. یه نکته دیگه هم گفتم که چرا ما کنگره رو میگیم مثلا نهادهای دیگه رو نمیگیم، مثلا یه نهادی که مثل تیرگان، مثل یه نهاد ورزشی برای جوانان، یه بیزینسی مثل سوپرفراک، اینا وقتی که میان یا روی روزنامه، اینا هدفشون به وجود آوردن همبستگی در کامیونیتی نیست، ولی غیر مستقیم یه همبستگی رو به وجود میارن. ولی هدف اصلی و تنها هدف کنگره به وجود آوردن اتحاد همبستگی. برای همین هم هر موقع ما اگر هدفمون وجود داره همبستگی، فقط باید به این نهاد توجه کنیم. من اگر اجازه بدید من اینو نمی‌خوام. اجازه ندارم. ببخش، بله من نمی‌خوام یه دیبیت بشه. اگر اجازه بدید شاید بتونیم برگردیم، وقت هنوز زیاده.